سلام، محمدم و هدفم اینه تو این چنل یه سری چیز جدید با هم دیگه یاد بگیریم و تو این ویدیو رسیدیم به قسمت دوم تولید محتوای سوشال مدیا با هوش مصنوعی. اگر هنوز ویدیو قبلی رو ندیدی حتما ویدیو قبلی رو ببین اول، بعد بیا این ویدیو، چون این ویدیو بخشش برات معنی نداره. بخشی از کارا رو تو ویدیو قبلی انجام دادیم که ادامهش رو قراره تو این ویدیو با هم دیگه پیش بریم. خب بیاین رو مانیتور تا توضیح بدم. توی این دوتا شیت برای دوتا پیجی که داشتیم ایده ها رو چیدیم و زمان بندیش رو مشخص کردیم تو حالا دوتا حالت مختلف. حالا قراره برای چند تا از این ایده هایی که اینجا داریم به عنوان مثال من محتوا رو از هوش مصنوعی بگیرم. بخش زیبای کار اینجاست که ما 3 تا حالت محتوا داریم، یعنی من عمدن این 3 تا حالت محتوایی رو توی این جدول زمانبندیمون قرار دادم که بتونیم هر 3 تاشو تست کنیم ببینیم برای 3 تاش چجوری میشه محتوا گرفت. حالت پست چند اسلایدی داریم، ویدیو ریلز داریم و استوری داریم. برای هر کدوم اینا قطعاً به سبک خودش باید تولید محتوا بشه. مورد اول بریم سراغ پست چند اسلایدی. یه دونه پست چند اسلایدی از ایده های قبلی که داشتم رو انتخاب میکنم، مثلا نکاتی برای انتخاب مواد غذایی سالم. این برای پیج سلامت و تناسب انداممون هست. اوکی، مثل دفعه قبلی حالا میایم اینجا توی دو تا هوش مصنوعی، باز هم از جمینای و جی پی تی از هر دوش استفاده میکنم به خاطر اینکه میخوام خروجی مناسبتر رو بگیرم. تست میکنیم هر کدوم بهتر بود یا حتی ترکیب هر دوتاشون یه محتوا خیلی خوب در میاریم. خب ببین من یه پرامپتی اینجا نوشتم، این پرامپت رو کپی پیست کردم، از روی خود پرامپتی که نوشتم برات توضیح میدم. اول از همه بهش گفتم من یه پیج اینستا دارم که بدون قرار راجع به اینستاگرام صحبت کنیم. اسم پیجمو بهش میگم، حالا این میتونه نباشه، اما اگر اسم پیجتون مفهوم پیج رو میتونه برسونه بهتره اسمو بگید. هدف پیجمون چیه؟ تو اون داکیومنت قدیمیه که داشتیم هدف پیجمون نوشته بودیم. هدف این پیجمون ارائه نکات و آموزش‌های مرتبط با زندگی سالم، ورزش و تغذیه. و خط بعدی میگم من یه ایده دارم. دیگه اینجا نیازی نیست بهش بگیم خودش ایده بده. میگم من ایده ها رو دارم، فقط تایتل ایده است، البته توضیحات خاصی هم نداره. من یه ایده دارم که نیاز دارم براش یه محتوای چند اسلایدی بسازم. دقت کنین اینجا بهش میگم یه محتوای چند اسلایدی. عنوان ایدم چیه؟ عنوان ایده‌ای که دارم رو از اون جدول زمانبندیمون انتخابش میکنیم. خب یکی از ایده ها رو براش کپی میکنم، میگم عنوان ایدم اینه، نکاتی برای انتخاب مواد غذایی سالم. و در ادامه بهش توضیح میدم، میگم برام محتوای یه پست چند اسلایدی رو با این ایده بساز. در نهایت هم بهش یه پیشنهاد میدم که تو خط فکری خودم ادامه بده. میتونید این بخش نهایی رو شما ارسال نکنید، اما پیشنهادم اینه که حالا یا به نوع استراتژی خودتون این بخش رو تایپ کنید یا اینکه از همین استفاده کنید. به نظرم چیدمان خوبیه. حالا میتونید شما هم چیدمان خودتون رو براش شرح بدید. من اینجا بهش گفتم پیشنهادم اینه که برای هر اسلاید عنوانش رو جدا کنه، محتواش رو بنویسه و طراحی گرافیکی رو بهم پیشنهاد بده که من چه سبکی طراحی کنم. خب بریم ارسال کنیم این محتوا رو ببینیم خروجی بهمون چی میده. خب جمینا مثل همیشه سرعتش خیلی بالاه، واقعا زود بهمون تحویل میده محتوا رو. فکر کنم مرد جی پی تی بنده خدا، این توضیح رو بهش دادم اووردوز کرد. پست چند اسلایدی اینستاگرام برای پیج سلامت و تناسب اندام. عنوان نکاتی برای انتخاب مواد غذایی. خب مثلا میتونید تو اسلاید اولتون این عنوان رو استفاده کنید، متنی کاملا بنویسید. هدفش چیه؟ ارائه راهنمایی ساده و کاربردی برای انتخاب مواد غذایی مغذی و سالم. تعداد اسلایداش هم اینجا مشخص کرده که 5 تا اسلاید داریم. حالا میریم سراغ اسلایدها. ببین چقدر مرتب نوشته. اسلاید 1 عنوان مقدمه. حالا این عنوان رو شما میتونید استفاده کنید یا میتونید استفاده نکنید یا میتونید به نوع خودتون بنویسید. خب ایدهش اینه که به صورت متنی بیا توضیح بدیم و توی تصویر بنویسیم این متنا رو. امروز میخوام در مورد یه نکاتی صحبت کنم که به شما در انتخاب مواد غذایی سالمتر کمک میکنه. متن خیلی زیبایی هم نوشته. که این شد اسلاید اول. طراحی گرافیکی هم خودش پیشنهاد داده، گفته از یه تصویر جذاب و مرتبط با موضوع غذاهای سالم استفاده کنید. حالا من باقی موارد رو براتون نمیخونم، اما کلیت کار چیدمانش همینه. میبینیم محتوا رو گفته، طراحی گرافیکی رو گفته، رفته اسلاید بعدی، عنوان گفته، محتوا گفته و طراحی گرافیکی رو توضیح داده که از چه تصویری استفاده بشه به همراه مثالش. خب این واقعا میشه گفت یه محتوای کامل. شما بخش زیادی از دغدغه‌های بین کارفرما و گرافیستا همینه که محتوا رو نمیدن. خیلی راحت میشه محتوا رو از اینجا اینجوری گرفت، خیلی هم مرتب اسلاید به اسلاید، توضیحات کامل، تصویری که نیاز داره. همه اینا رو خودتون هم میتونید یه دور چک کنید ببینید اگر محتوا
ایرادی هم داشته حلش کنیم، بعد بفرستید برای گرافیست. یا اگرم خودتون گرافیستین که فبها اینجا اسلایدش هست، بالاخره چت جی پی تی راه افتاد موتورش. ورود. آفرین. 1 و 1 و 1 2 و 2 و 2. خب من تا اینجا از محتوای جمینای که خوشم اومد. حالا بریم ببینیم جی پی تی چی گفته بهمون محتوا رو. این مستقیم رفته سر اسلایدها. اسلاید یک مقدمه. عنوان چرا انتخاب مواد غذایی سالم مهمه. عنوان قشنگی هم داد به نظرم. همین میتونه روی کاور بیاد. خب محتوا چیه؟ محتوا رو اومده یکم اینجا توضیح طوری گفته، یعنی فقط به من تولید کننده توضیح داده. بریم اسلاید 2، توضیح اسلاید 2 رو هم بخونیم. خب ببین این فقط بهم سرنخ داده، گفته میتونی یه توضیح کوتاه درباره اهمیت مطالعه برچسب مواد غذایی مثلا بنویسی. خود توضیح رو بهم نداده. خب میتونم من یه کاری کنم، اینو یه دقیقه پازش کنیم، بنده خدا داره فشار میاد بهش. همین پرامپت رو من یه کپی میگیرم، میریم توی یه چت دیگه، اینجا بهش میگم محتوای هر اسلاید رو توضیح بده، نه بگم بنویس، توضیح نده، و عنوان رو بنویس و طراحی گرافیکی رو پیشنهاد بده. ببینید یه خورده پرامپت رو تغییرش دادم، از اون حالت خام قبلی تبدیلش کردم به یه ذره توضیحات بیشتر. حالا یه تست می‌کنیم ببینیم از این خروجی چی در میاد. خب ببین هنوز اسلاید اولو برامون داره مینویسه، ولی من با همین تغییر کوچولو رسیدم به اون محتوایی که نیاز دارم. حالا دیگه بهم توضیح کوتاه نداده از اینکه محتوا رو چی استفاده کنم، خود توضیح رو نوشته. ببین سلام دوستان، تو این پست می‌خوایم با هم نکاتی رو بررسی کنیم که به ما کمک می‌کنه مواد غذایی سالم‌تر رو انتخاب کنیم. با ما همراه باشین. عنوانش چیه؟ نکاتی برای انتخاب مواد غذایی سالم. عنوان خیلی خوبی هم انتخاب کرده برای اسلاید اول که میتونه کلیک خور باشه. و اسلایدهای بعدی هم همینطوری داره برامون مینویسه. عنوانش بله. خب جی پی تی هم بهمون 6 تا اسلاید رکورد داره میگیرم. آره. خب جی پی تی هم بهمون 6 تا اسلاید داده با همه توضیحاتش و عناوینش. به نظرم جی پی تی محتوای خیلی بهتری داد بهمون، اما چون تایم ویدیو کمه من فعلا به همین بسنده میکنم و از محتوای جی پی تی استفاده میکنم. خب کاری که اینجا قراره انجام بدیم چیه؟ جهت اینکه منظم‌تر پیش بریم، این اسلایدها رو، این متن رو من کپی میکنم و توی یه داکیومنت جدید این محتوا رو پیست میکنم. اوکی؟ این محتوا رو حالا میتونم برای طراح گرافیستم بفرستم که از همین استفاده کنه برای طراحی، و من لینک این داکیومنت رو هم کپی میکنم، میام توی اون اکسل شیتی که اینجا داشتم لینکش میکنم به این موضوع. خیلی عالی و تمام. ببین الان ما اینجا یه دونه پست رو ساختیم و محتواشو اینجا داریم. میریم برای یه ویدیو ریلز، ببینیم برای ویدیو ریلزها چجوری میشه محتوا گرفت از هوش مصنوعی. یه دونه تستی مثلا انتخاب میکنم من، تمرینات کششی برای بهبود انعطاف پذیری. خیلی رندوم. مجدد میرم همون پرامپت قبلیمو کپی میکنم، میام توی چت جدید. توی چت جدید این پرامپتی که داشتمو پیست میکنم. عنوان ایدمو فقط تغییر میدم که تبدیل شده به تمرینات کششی و اینجا محتوای چند اسلایدی بهش گفتم بساز. حالا اینجا بهش میگم ویدیو ریلز و این پایینم پست چند اسلایدی بهش گفتم، بهش دوباره میگم ویدیو ریلز رو با این ایده بساز. در نهایت هم برای محتوای قبلی که چند اسلایدی بود من یه همچین پیشنهادی نوشته بودم براش. پیشنهادمو تغییر میدم به این. حالا که میخوام ویدیو بسازم میگم متن یه ویدیو یا متن نریشن برام بنویس با ایده‌ای که دارم. اوکی؟ و خودت پیشنهاد بده. اینجا یه دونه شجاع گذاشتیم. پیشنهاد بده چطوری ویدیو رو بسازم بهتره. متنی باشه یا نریشن باشه یا مدل دیگه ویدیو بسازم. اینجوری دستشو باز گذاشتم که اگر خواست پیشنهاد دیگه هم بده، حداقل تو بحث ایده پردازی ویدیو بهم پیشنهاد بده. خب چیزی که جمیلا بهمون داده، گفته یه ریلز اینستاگرامی داریم از تمرینات کششی برای انعطاف پذیری بیشتر. خب تا اینجا اوکی؟ محتوا رو برامون اینجوری نوشته که قرار یه نفر بیاد ظاهرا صحبت کنه. امروز میخوام چند تا تمرین کششی ساده بهتون آموزش بدم و اینجا تمرین پیشنهاد داده. تمرین 1 کشش عضلات، من بلد نیستم این اصطلاحاتو، ولی خب تمرین 2، تمرین 3 و یه سری نکات گفته. ببین برای مراحل تولید محتوات هم بهت پیشنهاد داده حتی که چه نکاتی رو رعایت کنی. در آخرم به اینتراکشن‌ها دقت کرده و گفته آخر ویدیو از مخاطباتون بخواید که نظرات و تجربیات خودشون رو بیان کنن توی کامنت ها. بریم ببینیم چت جی پی تی اینجا بهمون چی داده. خب ببین اینجا اول چت جی پی تی بهمون توضیح داده، گفته بهتر متن و نریشن هر دو رو داشته باشی تا مخاطبای بیشتری رو جذب کنی. اینطوری میتونی هم برای کسایی که صدا رو گوش میکنن و هم برای کسایی که فقط متن رو میبینن محتوا ایجاد کنی. و در ادامه رفته سراغ متن نریشن، مقدمه داده. خب مقدمه منطقی هم هست، از ایموجی هم استفاده کرده که شما میتونین توی متناتون استفاده کنین. و چه جالب که تمرین اول هر دوشون هم یکیه. آره دقیقاً. حالا اینا رو میتونید دیگه خودتون تو کسب و کار خودتون
تغییرش بدید یا اینکه از همین استفاده کنید یا حتی مجدد بهش بگید تمرین شماره 1 رو مثلا تغییر بده. خب نکات جالب گفته. اوکی، این که خودتون باشید بهتره، زیرنویس داشته باشید بهتره، افکت‌های تصویری ساده استفاده کنید تا تمرکز مخاطب روی حرکات باشه، نه افکت‌ها. یعنی میگه خیلی شلوغش نکنید، ساده باشه، تمرکز مخاطب روی اون حرکت ورزشی باشه، خیلی جینگول پینگولش نکنیم ویدیو رو. خب اینکه کدوم محتوا رو شما استفاده کنید کاملا به خودتون بستگی داره، یا حتی میتونید دوباره توی یه چت جدیدی درخواست دیگه بدید یا در ادامه همین چت همین محتوا رو تغییر بدید. خب اینم مثل روال قبلی لینکش رو من کپی میکنم، میام اینجا توی این اکسلمون پیست میکنم. اینم از این. در نهایت یه جدول زمانبندی با کل محتوا داری که میتونی اینو کامل بفرستی برای یه گرافیست، یا اینکه اگر خودت گرافیستی بشینی دونه دونه اینا رو طراحی کنی و بری سراغ ارسال محتوا. خب بذارید استوری و ما بیایم از اون یکی جدولمون انتخاب کنیم دیگه. از این پیج خیلی مثال نزدیم. یه دونه استوری داریم، معرفی کتاب‌های برتر مدیریت. این میتونه استوری قشنگی بشه خب، ولی خب محتوا رو نداریم، کتابا هم نداریم. اوکی، خب دوباره میام سراغ هوش مصنوعیمون و پرامپتی که قرار بنویسیم. من پرامپت رو دوباره از همون قبلیه استفاده کردم، با این تفاوت که اسم پیج رو تغییر دادم، هدفش هم تغییر دادم طبق چیزی که نیاز داریم و اینجا بهش گفتم که نیاز دارم استوری بسازم. عنوان ایدم اینه معرفی کتاب‌های برتر مدیریت و برام یه محتوای استوری رو با این ایده پیشنهاد بده. یه پیشنهادم خودم بهش دادم، گفتم پیشنهادم اینه که استوری ساده باشه و خیلی طولانی نباشه و اگر بتونه یه کال تو اکشن هم داشته باشه خیلی خوب میشه. حقیقتا سرعت جمینا خیلی بالا. اگر شما پیجتون میخواد خیلی رسمی باشه میتونید در انتهای پرامپتتون بنویسید که من نیاز دارم به صورت رسمی نوشته بشه، اینجوری دوستانه و مثلا کیوت و اینا نباشه. اگر بحث مدیریت کسب و کاره خب قاعدتا نیاز یه مقدار جدی‌تر صحبت بشه. خب اینجا بریم استوری که جمینا پیشنهاد داده اینه که یه عنوان بهمون داده، مدیریت رو با خواندن این کتاب‌ها ارتقا بده. خب این تایتل خیلی باحالیه، میتونه بالای استوریتون خیلی بزرگ نوشته بشه. و اینجا بهمون یه متن داده، اما متنش یه باگی داره. ببین کتاب اول عنوان کتاب نویسنده، محتوا رو نگفته بهمون، عنوان کتاب نویسنده. خودمون بعد جا خالی رو پر کنیم. البته که من میتونم در ادامه بهش بگم این محتواها رو پر کنه. حالا جهت اینکه این چالش رو اینجا با هم دیگه داشته باشیم همین کارم میکنم، بهش میگم محتوای کتاب اول تا سوم رو بهم پیشنهاد بده. خب بسیار هم عالی. همینطور که دیدین 3 تا کتاب اومد بهم، بیشتر 5 تا کتاب اومد بهم معرفی کرد، عنوانش، نویسنده و خلاصه ی کتاب رو هم اینجا برام نوشته که اگر خواستید میتونید اینم توضیح بدید. بهتره که یه چک بکنید، حداقل ببینید این کتابی که داره میگه چیه، اصلا نویسندش درسته و خلاصش درسته یا نه، بعد برید سراغ تولید محتواش. مثلا اینجا گفته عنوان کتاب عددهای اتمی. این کتاب من خوندم خیلی عالیه، تغییرات کوچک، نتایج شگفت انگیز، نویسنده جیمز کلیر و خلاصه کتابم این کتاب به شما میآموزد که چگونه با ایجاد عادتهای کوچیک و پایدار در هر زمینه‌ای از زندگی خود به موفقیت برسید. پس اینم از این. ببین چه راحت من الان محتوا رو گرفتم اینجا، حالا اینکه چطوری پیاده‌سازی کنم دست خودم. چت جی پی تی اینجا یه خورده خلاقیت به خرج داده و کار جالب‌تری کرده. اومده به جای یه دونه استوری 5 تا استوری بهمون داده و اینجا هر استوری رو بهمون عنوان و تصویرش رو توضیح داده. اسلاید دوم اومده یک کتاب معرفی کرده، مدیر 1 دقیقه‌ای، نوشته فلان نویسنده و تصویر جلد کتاب رو میتونید استفاده کنید. توضیحات کوتاه هم گفته این کتاب با ارائه روش‌های ساده و کاربردی کمک میکنه تا مدیریت بهتری داشته باشیم. حتما چک کنید محتوا رو بعدش استفاده کنید. در نهایت پرامپتمون هم ما گفتیم یه کال تو اکشن هم نیاز داریم برای این ایده، بهمون پیشنهاد بده. توی هوش مصنوعی جمینای بهمون کال تو اکشن چی پیشنهاد داده؟ گفته شما چه کتابای مدیریتی رو خوندید که به نظرتون عالیه. حالا اینجا نمیشه توی کامنت ها معرفیشون کنی که حالا هم میتونه طرف کامنت بذاره، هم میتونید کوئسچن باکس بذارید. خیلی راحت یه کال تو اکشن خیلی خفن گرفتید. این ایده خودش واقعا عالیه. و جی پی تی اومده کال تو اکشن چی گفته؟ گفته برای اطلاعات بیشتر و مشاوره همین الان به دایرکت پیام بدید. این هم کال تو اکشن بدی نیست، جالبه. در صورتی که شما فروشگاه کتاب داشته باشید خب این میتونه خیلی کمکتون کنه این کال تو اکشن. طبق معمول یه داکیومنت جدید و لینک این داکیومنت رو هم کپی می‌کنیم میریم تو این شیت و تمام. برای تک تک این ایده ها میتونید محتوای خیلی خفن بگیرید از هوش مصنوعی و نکاتی که بهتون توی پرامپت نوشتنش بهتون گفتم رو اگر رعایت کنید قطعا خروجی خیلی خوبی میگیرید. من تمام این فایل‌ها و پرامپتایی که استفاده کردم رو جهت اینکه فقط مثال داشته باشید توی چنل تلگرام قرار میدم. آیدیش الان روی صفحه اومده، میتونید برید تو این چنل، لینک همه اینا رو براتون فرستادم. یه نکته بهتون بگم بچه‌ها، من از این پرامپت‌ها صرفا استفاده کردم، اینا کاملا لحظه‌ای بوده. یعنی اینجوری نیست بگید که این پرامپت فقط بهترین پرامپت، نه، شما میتونید پرامپت خودتون رو بنویسید، به نوع خودتون بنویسید. فقط نکته‌ای که وجود داره اینه که دقیقاً تمام موارد و جزئیات رو بهش توضیح بدید و دقیقاً بهش بگید که چی نیاز دارید تا
دقیقاً همون نیاز رو بهتون بده. خب حل تا اینجا محتواها رو گرفتیم. حالا اگه گفتین چی مونده؟ اشتباه گفتین، نه اون نیست. تا اینجا اومدیم یعنی یه کپشن ازش نگیریم؟ نمیشه که. اگه دقت کرده باشید تا اینجا ما مرحله به مرحله پرامپت نوشتیم، خروجی گرفتیم، خروجی رو به پرامپت بعدی دادیم، دوباره خروجی گرفتیم، دوباره این خروجیه رو به پرامپت بعدی دادیم، دوباره خروجی گرفتیم. حالا بازم قراره همین کار رو انجام بدیم. ما خروجی محتوا رو گرفتیم، کاملا محتوا رو داریم و قراره از این محتوا تصویر یا ویدیو بسازیم. اینجا دیگه نباید بیایم راجع به خود پیج صحبت کنیم یا راجع به ایده بخوایم صحبت کنیم. اینا رو دیگه بذارید کنار. ما محتوا رو داریم دیگه، هوش مصنوعی چرا اذیت کنیم که بخواد فکر کنه؟ محتوا رو کامل در اختیارش قرار میدیم، میگیم این محتوا رو چک کن، بر اساس همین محتوا یه دونه کپشن بده. خیلی ساده. بیاید رو مانیتور بریم تو هوش مصنوعی، باز هم میریم توی یه چت جدید و پرامپتمون رو مینویسیم. میگم من یه پیج اینستاگرامی دارم، حتی دیگه نیاز نیست توضیح بدم پیجم چیه. و در ادامه بهش میگم من یه محتوای ویدیو ریلز دارم برای پیجم و نیاز دارم براش یه کپشن بنویسی که در بخش کپشن اینستا ازش استفاده کنم. عنوان محتوام اینه: تمرینات کششی برای انعطاف پذیری بیشتر. اوکی؟ و محتوای ویدیو چیه؟ محتوای ویدیو 2 نقطه، مثلا من این قسمت رو میخوام. اوکی؟ این قسمت رو بهش بدم کافیه. من انتها میام اینو کپی میکنم، برای جی پی تی هم ارسال میکنم. ببین کپشنی که هر دوشون بهم داده چیه؟ اومده دقیقاً همون متن ویدیو رو برام یه خورده کوتاهش کرده. اتفاقاتی که تو اون ویدیو داره میفته رو اینجا برام جمینای شرح داده. اوکی؟ این طرفم جی پی تی اومده یه خورده خوشگل‌ترش کرده، از ایموجی هم استفاده کرده، اما نکته‌ای که وجود داره خیلی توضیح داده. اوکی؟ برای کپشن نیازی نیست انقدر توضیح بدیم. من یه ادیت میکنم پرامپت قبلیمو و دوباره بهشون میدم. در ادامه توضیح قبلیم براش می‌نویسم نیاز دارم که کپشن کوتاه باشه، با لحن محاوره‌ای و دوستانه نوشته بشه. اوکی؟ و همین پرامپت رو میرم دوباره به جمینای هم میدم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب همینطور که می‌بینی خیلی تأثیر داشت. این کجا و اون چت قبلیه کجا؟ چندین خط کوتاهش کرد و به نظرم الان همین عالیه. میتونه همین برای کپشن استفاده بشه. به نظرم باز اینجا جی پی تی خروجی بهتری بهم داد، هم جمع جورتره، هم از ایموجی استفاده کرده و خیلی خفنه. اینجا کپشن بهمون اینجوری داده که سلام رفقا، میخوای بدن انعطاف پذیرتر بشه و توی حرکت ورزشی راحت تر بشی، این 3 تا تمرین کششی ساده رو امتحان کن. اینم خیلی جالب نوشته. فقط از ایموجی استفاده نکرده. خب ببین گاهی وقتا به خاطر این ایموجی نیازی نیست بیای حتما از جی پی تی استفاده کنی. حله شما از جمینای مثلا خروجی خیلی خوبی گرفتی، این متن الان خوبه، حله متن واقعا خوبه به نظرم نسبت به این، حتی کوتاه‌تر هم هست و خود ویدیو رو اینجا برات اسپویل نکرده، فقط گفته آقا من همچین کاری انجام میدم اگه میخوای ببین. ولی من این متنش رو کپی میکنم و میام از قابلیت چت جی پی تی برای اینکه داره از ایموجی استفاده میکنه، من خودم از این قابلیت استفاده میکنم. میام یه چت جدید، میگم من یه کپشن اینستاگرام دارم، نیاز دارم بهش ایموجی های مرتبط رو اضافه کنی و همین راحتی. اوکی؟ و متنمو براش میفرستم، متن کپشن 2 نقطه. همین متن کپشن رو قرار براش بفرستیم و بگیم بهش ایموجی اضافه کنه، فقط همین. ببین خیلی قشنگ اومد همین متن رو برامون ایموجی اضافه کرد، هیچ چیزی از متن هم تغییر نداد، متن کاملا همونه، فقط بهش ایموجی اضافه کرد و این شد کپشن نهایی ما. هنوز ادامه داره، هنوز کار ما تموم نشده. من انتهای داکیومنت می‌نویسم کپشن 2 نقطه و این متن کپشن. اما یه نکته داره، توی کپشنمون ما نیاز داریم از هشتگ استفاده کنیم. من در ادامه متن کپشنم رو میدم و میگم برای این متن کپشن هشتگ بهم پیشنهاد بده. یعنی حتی هشتگ های کپشنم رو هم از هوش مصنوعی میگیرم. دیگه چی میخوای؟ 0 تا 100 داستان. خسته شدم، یه ریز دارم حرف میزنم، خسته شدم. خب دوباره میایم اینجا پرامپتی که مینویسیم برای هشتگ چیه. من یه متن کپشن ویدیو اینستاگرامی دارم، نیاز دارم برام هشتگ های مناسب این متن رو پیشنهاد بدیم. متن کپشن 2 نقطه. اینم متن کپشن براش فرستادم و گفتم هشتگ های مناسب این متن رو پیشنهاد بده بهم. بله همین پرامپت رو استفاده میکنم برای اون یکی. واقعا خیلی خفنه هوش مصنوعی، یعنی اصلا معجزه است، عجیبه. خب ببین من الان از جمینای هم هشتگ های خیلی خوبی گرفتم، این طرف هم یه تعداد هشتگ خودش دوباره پیشنهاد داده اینجا جی پی تی، این تعداد کمتری داره. اگر واقعا از همین تعداد هم نتونستی گلچین کنی یا فرصتش رو نداشتی، در ادامه همین چتش دیگه نیاز نیست چت جدید باز کنی، در ادامه همین چتش بهش بگو آقا تعداد 25 عدد هشتگ مفیدشو برام جدا کن. ببینیم اتفاقی که میفته واقعا درسته و 25 تا هشتگ رو بهمون پیشنهاد
میده از تو همونا. ببین نایس، واقعا نایس. حتی انتها هم اینجا بهتون پیشنهاد داده که تعداد هشتگاتون رو بین 5 تا 10 تا نگه دارید. بذار من دوباره بهش بگم. پس تعداد هشتگ ها رو به 10 تا کاهش بده. مفیدترین هشتگ ها رو برام جدا کن. بسیار همالی. 10 تا هشتگ مفید رو برای این داستان برای من جدا کرد. ورزش در خانه، انعطاف پذیری، کشش، سلامت، تن و سلامت. واقعا هشتگ‌های منطقی هم هست. البته این مبتدی و مفید و تاثیرگذار و ایناشو یه خورده دیگه، ایناشو دیگه خودتون دستی میتونید تغییر بدین. ببین قبلش بهت 30-40 تا هشتگ پیشنهاد داده. خودت یه خورده تو اون حوزه‌ای که داری کار میکنی اگر فعالیت درستی داشته باشی قطعا میدونی چه هشتگایی بهتره. همین که یه گوله هشتگ بهت پیشنهاد میده خودش خیلی خفنه. من چت جی پی تی رو کپی میکنم هشتگاشو و انتهای این بخش میام این هشتگ ها رو هم اضافه میکنم. این داکیومنت ما کامل شد. من یه کار جالب دیگه ای که میخوام انجام بدم اینه که بگم یه کال تو اکشن به این متن کپشنمون اضافه کنه. چه جوری؟ دوباره براش مینویسم که من یه متن کپشن دارم و نیاز دارم به این متن یک کال تو اکشن اضافه کنی. متن کپشنم چیه؟ 2 نقطه، همون متنی که داشتم. این بخش کال تو اکشن رو برامون اضافه کرد که پیشنهاد بخواد بده. گفته امروز اولین تمرین رو انجام بده و تو کامنت ها بهمون بگو چه حسی داشتی. جالبه. یا نوشته این ویدیو رو برای دوستانت که میخوان انعطاف پذیرتر باشن بفرست. خب این جالبه. ما رو دنبال کن تا ویدیوهای آموزشی بیشتر در زمینه ورزش سلامت. اینم قشنگه. کال تو اکشن خوبی. این 2 تا آخریا خیلی قشنگ بود. بذار ببینم چت جی پی تی اینجا بهمون چی پیشنهاد داده. تنها خطی که اینجا اضافه کرده اینه که اگه این تمرین‌ها رو امتحان کردی، تجربیات و نظراتت رو توی کامنت ها بنویس، یا اگه سوالی داری ازم بپرس. پایینش هم اینم اضافه کرده که حتما این پست رو با دوستات به اشتراک بذار تا اونا هم از این تمرین بهره مند بشن. خب این کال تو اکشن قشنگیه. خیلی ساده. من این کال تو اکشن آخر چت جی پی تی خیلی بیشتر دوست داشتم به خاطر اینکه ایموجی هم اضافه کرده بود و همین رو میام اضافه میکنم ته کپشنم. این بود کل مسیر محتوایی ما از هوش مصنوعی. الان 0 تا 100 محتوامون رو از هوش مصنوعی گرفتیم. از ایده پردازی، جدول زمانبندی، دریافت محتوا و کپشن و کلی جزئیات دیگر رو توی این 2 تا قسمت با هم دیگه پیش رفتیم. براتون یه ویدیو خفن دیگه اینجا میذارم، برید ببینید اگر فرصت داشتید. و لایک و ساب و کامنت و این داستانام دیگه فراموشتون نشه. مرسی. خدافظ.